اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. بیگمان ما نوح را به سوی قومش فرستادیم و گفتیم قوم خود را پیش از آن که عذاب دردناک به سراغشان آید هشدار ده. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. نوح گفت ای قوم همانا من برای شما بیم دهنده آشکاری هستم. ان اعبدوا الله واتقوه واطیعون. که الله را پرستش کنید و از او بترسید و مرا اطاعت کنید. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. پس اگر چنین کردید الله گناهان شما را می‌آمرزد و شما را تا زمان معینی مهلت می‌دهد، زیرا هنگامی که اجل الهی فرا رسد تأخیر نخواهد داشت اگر می‌دانید. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا. و نوح گفت پروردگارا به راستی که من قوم خود را شب و روز به ایمان دعوت کردم. فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. اما دعوت من در حق آنان چیزی جز گریز نیفزود. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. و من هرگاه آنها را دعوت کردم تا تو آنان را بیامرزی، انگشتانشان را در گوشهایشان فرو کردند و لباسهایشان را به خود پیچیدند و در مخالفت اصرار و پافشاری کردند و به شدت گردن کشی و تکبر نمودند. ثم إني دعوتهم جهارا. سپس من آنها را با صدای بلند و آشکار دعوت کردم. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. آنگاه به آشکار برایشان گفتم و در نهان برای هر کدام از آنان بیان کردم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. پس به آنها گفتم از پروردگار خیش آمرزش بخواهید، بیگمان او بسیار آمرزنده است. يرسل السماء عليكم مدرارا. تا از آسمان باران پی در پی بر شما بفرستد. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. و شما را با اموال و فرزندان بسیار مدد کند، به شما باغهای سرسبز بدهد و برای شما نهرهای جاری قرار دهد. ما لكم لا ترجون لله وقارا. شما را چه شده است که برای الله عظمت و شکوه قائل نیستید؟ وقد خلقكم اطوارا. در حالی که شما را در مراحل گوناگون آفرید. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
آیا نمی بینید چگونه الله 7 آسمان را بر فراز یکدیگر آفرید؟ وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا و ماه را در میان آسمان ها مایه روشنایی قرار داد و خورشید را چراغ فروزانی گردانید. والله انبتكم من الارض نباتا و الله شما را همچون گیاه و نباتی از زمین رویانید. ثم يعيدكم فيها ويخرجكم اخراجا سپس شما را به آن زمین باز می‌گرداند و بار دیگر شما را بیرون می‌آورد. والله جعل لكم الارض بساطا و الله زمین را برای شما گسترده ساخت لتسلكوا منها سبلا فجاجا تا از راه‌های پهناور آن به سوی مقصد خود رفت و آمد کنید. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. نوح گفت پروردگارا بیگمان آنها مرا نافرمانی کردند و از کسی پیروی کردند که مال و فرزندش چیزی جز زیانکاری بر او نیفزوده است. ومكروا مكرا كبارا و آن پیشوایان گمراه نیرنگ و مکر بزرگی به کار بردند. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا و گفتند معبودان خود را رها نکنید و به خصوص ود و سواع و یغوث و یعوق و نصر را رها نکنید. وقد اضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين الا ضلالا و به راستی آنها بسیاری را گمراه کردند و تو ای پروردگار ستمکاران را جز گمراهی میفزا. مما خطيئاتهم اغرقوا فادخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله انصارا. سرانجام به کیفر گناهانشان همگی غرق شدند، پس در آتش دوزخ در آورده شدند و در برابر عذاب الهی یاور و مددکاری برای خود نیافتند. وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرین دیارا. و نوح گفت پروردگارا هیچ یک از کافران و دیارشان را بر روی زمین باقی نگذار. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. چرا که اگر آنها را باقی گذاری بندگانت را گمراه می کنند و جز نسلی بدکار و کافر به وجود نمی آورند. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. پروردگارا مرا و پدر و مادرم را و هر آن کس که با ایمان وارد خانه من شود و تمام مردان مؤمن و زنان مؤمن را بیامرز و ستمکاران را جز هلاکت و نابودی میفزا.